ای مردمی که پشت اکران گپ میزنین، شما یگان جو مرا برهنه دگین، یگان چی بمانی موندگین، چی با آدمایی که چیزای بزرگ میمونن او را گپ نمیزنین. ای موزیکو، شما میتونین که 4 ماهی به خونه ما را خرونه، یا تنه 4 تا. اگر بتونین یا تا بگی ما هر ماه با کلا میگیرم شما را خروندن و پشوندن تونه، من نمیبرم. شعرهای نری تاجیک کجا دارین؟ شما کجا دارین؟ اکنون وقتی آن رسیده است که کی بودن خود را نشان دهید. همان شخصانی که میگویند ما مرد هستیم، ناموس داریم، غرور داریم، وجدان داریم. اکنون وقتی آن رسیده است که ناموس خود را، وجدان خود را نشان دهید. که بینیم کیها مرد هستند و کیها شیر هستند و کیها شغال هستند. سبب این نوار کردن ما دستگیری همین اپاجان است و بینید که چشمش معیوب است. وقتی در اینستاگرام یک نوار میگذارد، البته چندین شغالان در کامنتاری حقارت میکنند، در سایت این اپامان حقارت میکنند. به خاطر چی؟ به خاطر که آنها مرد هستند، البته به خاطر آنه که آنها ناموس دارند. این علامت مردی و ناموس داشتن شما نیست. داشتن ناموس، داشتن وجدان تنها با زبان مرد است، نه آنه که شما از پس اکران حقارت میکنید، دشنا میکنید. یک لحظه به همین اپامان نگرید، بینید که چشمانش را خداوند چنین کرده است، معیوب است. به جای آنه که استغفرالله گوییم و جای آنه که شکرانه کنیم که پروردگار ما را چنین نکرده است، اما دیده و دانسته باز دشنا میکنیم. مرد باشه دیگر گپ بود، اما زن است. سخنهای این اپامان باور کنید دل من را به لرزه آورد، تمام وجودم به لرزه آمد. تا میتوانید به این اپامان کمک کنید. میگویند غمها میگذرند. نه، غمها نمیگذرند. این مایم که با غمها عادت میکنیم. ای مردمی که پشت اکران گپ میزنین، شما یگان جو مرا برهنه دگین، یگان چی بمانی موندگین، چی با آدمایی که چیزای بزرگ میمونن او را گپ نمیزنین. ای موزیکو، شما میتونین که 4 ماهی به خونه ما را خرونه، یا تنه 4 تا. اگر بتونین یا تا بگی ما هر ماه با کلا میگیرم شما را خروندن و پشوندن تونه، من نمیبرم. یگان سایت نمیدارم، نه تولکا تیک توک. ای دستون نیایم موزیکم بین یگان تلاوز کنید، گپ دارین در روی آدم گپ زنین، نمراتون هستین پشت اکران گپ نزنین. حال شما دردی مایی با نمیدونین چی عشق شما پشت اکران گپ نزنین. یک بار شما حالی من میپرسین، نگو میگم با آدم چی میکنین.